به نام خدا. با سلام. جلسه 11 آموزش مقدماتی نرم افزار سالدورز در خدمتتون هستیم با طراحی یک قطعه جدید که یه جایخی هست و بریم مراحلش رو به ترتیب بیان کنم خدمتتون. خب یک یه مستطیلی رو تا پلین طراحی میکنیم، بعد هجدهی میکنیم به صورت همگرا، بعد لبه ها رو فیلت میزنیم، بعد با دستور شل داخلش رو خالی میکنیم، یه پلین جدید با یک فاصله مشخصی از سطح بالایی قطعه تعریف میکنیم. روی اون پلین یک سری خطوطی رسم میکنیم که حالا اینجا هم مشخص شده. این خط افقی و خط عمودی که کشیدیم، اینجا خط عمودی رو تکرار میکنیم و بعد با دستور ریب اونها رو به عنوان اون تیغه های داخلی قطعه تعریف میکنیم و اون بخش از ریب که با قطعه در تماس هست رو فیلت میزنیم و نهایتا هم دوباره با دستور شل یک بار دیگه قطعه رو به صورت نازکتر به شل تبدیل میکنیم که خروجیش همین چیزی هست که اینجا میبینید. حالا برای شروع من وارد نرم افزار میشم، نیو پارت میزنم. اندازه‌هایی که اینجا داریم اندازه‌ها به اینچ هست که طبق همون چیزی که عرض کردم خدمتتون ما باید اینجا اول بریم یک سری تغییراتی توی قسمت منوی تولز آپشن اعمال بکنیم که حالا اگر نرم افزار کامل بیاد بالا من این رو خدمتتون ارائه بدم. خب منوی تولز قسمت آپشن، در برگ اینجا داشتیم. حالا من در برگا رو به ترتیب نخوام بخونم. display style, drawing, performance. خب اینا یه سری تغییراتی هست که میشه توی قطعه اعمال کرد، روی نرم افزار اعمال کرد و من اینجا توی document properties بخش dimension یونیت، بخش یونیت قسمت IPS میشه اینچ پاوند سکند، این رو انتخاب میکنم و اوکی میزنم. الان دیگه ابعاد اندازه‌ها به اینچ تغییر کرد. خب تا پلین رو انتخاب میکنم، وارد اسکچ میشم. یه مستطیلی به ابعاد 3 در 7.4 اینچ از اینجا اگر بگیرم، مستطیل رو رد کردم، از دستور مستطیل خارج میشم. این رو تغییر میدم به 7.4، این رو هم تغییر میدم به 3. این رو وارد ابزار اکسترود باس میشم و به اندازه 1.5 اینچ به سمت پایین و با تعریف درفت به اندازه 6 درجه. یا به این میگیم 6 درجه اینوارد یا همگرا. این رو تایید میکنم و بعد لبه های قطعه رو با دستور فیلت گرد میکنم به اندازه 0.3 اینچ. 1 دهم، 2 دهم، 3 دهم. لبه هایی که انتخاب میکنم یکی این هست، یکی این، اینجا، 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 این یکی، این یکی و این یکی. خب اینا به شعاع 0.3 اینچ من فیلت میزنم. بعد با ابزار شل این رو به یک پوسته با ضخامت 0.2 اینچ و حذف این قطعه سطح بالا، این 0.2 سطح بالا رو هم به عنوان صفحه‌ای که باید حذف بشه انتخاب میکنم و تایید میکنم، میشه صفحه تو خالی. و حالا من با انتخاب این سطح بالایی البته میتونم تاپ پلین رو هم در نظر بگیرم، فرقی نمیکنه چون این سطح بالایی با تاپ پلین یکیه. رفرنس جیومتری رو میزنم، تعریف پلین انجام میدم و فاصله این رو 125 هزارم اینچ، 1 دهم رو میکنم 125 هزارم اینچ و در جهت معکوس این رو اینجا
اوکی میکنیم. حالا روی پلین یک من پلین یک رو نورمال رو میکنم و یه سری خطوطی باید ترسیم بکنم. من اینجا بیارم. خب از میشه گفت خط بالایی داخل قطعه فاصله 1 اینچ، اینم که خط مرکزی میشه. خب من اینجا وارد اسکچ میشم، یه خط مرکزی اینجا تعریف میکنم، مثلا از اینجا تا اینجا. لازم نیست حتما از قطعه بزنه بیرون یا به جایی وصل بشه، فقط راستای داخلی قطعه رو بهش بدین دیگه، بعد خودش نشد بده. و بعد به فاصله 1 اینچ مثلا از این من این رو 1 در نظر میگیرم، این خط رو اینجا تعریف میکنم. با انتخاب این خط و لینیر اسکچ پترن من میخوام که به تعداد 6 عدد و به فاصله 1 اینچ این رو اینجا وارد میکنم و تاییدش میکنم. بسیار این خط اضافه رو اینجا پاک میکنم. این رو میرم توی ویوی ایزومتریک ببینمش و حالا با این اسکچ 2 که دارم میخوام برم وارد بخش ریپ. اینجا من با دستور ریپ میخوام ضخامت بازم 125,000 رو به پایین هستش. خب این نورمال تو اسکچ هست که ما چیزی هست که ما میخوایم. این پارالل تو اسکچ، همون نورمال تو اسکچ رو ما میخوایم. جهت هم رو به پایین هستش. این رو هم باز میخوایم که واگرا کنیم به اندازه 6 درجه. این نرم افزار ناراحت نشه. خب 6 درجه آوتوارد و این رو تایید کنیم. بله. خب این ریپ هم اینجا اعمال شد و حالا من میخوام گردی 600 اینچی به تمام اون خطوطی که این ریب های داخل قطعه متصل شدن به قطعه یا به خودشون متصل شدن رو مطابق تصویری که اینجا داریم تمامش رو 600 اینچ فیلت بزنم. خب من ریب رو در حالت انتخاب نگه میدارم، فیلت رو انتخاب میکنم و این رو میذارم رو 600. خب گفته آیتم تو فیلت، من میخوام این رو انتخاب کنم. اگر که بدون درک بکنه منظور من رو خالی میشه. بله. خب توی یک مرحله همه این خطوط انتخاب میشه و تایید میشه. و در آخرین مرحله خب ما اینجا رو اعمال کردیم. در آخرین مرحله میخوایم دوباره این رو تبدیل بکنیم به پوسته. من دوباره از ابزار شل استفاده میکنم، میگم حالا من پوسته‌ای به ضخامت 400 اینچ میخوام و میخوام سطوح بیرونی قطعه حذف بشه. سطوح بیرونی رو انتخاب میکنم. 1 2 3 4. خب یه دور زدنهایی دور قطعه باید اینجا انجام بدیم. من اینجا همینطوری دور میزنم و سطوح مورد نظرم رو انتخاب میکنم. و نهایتا هم سطح پایینی قطعه نمیشه. حالا بریم باز به این نما و این رو خب تقریبا همه چیز اوکیه. این رو تایید بکنین. بله این شد. خب اجازه بدید من این پلین رو هم اینجا ببندم که نبینیمش و بعد درود ویو این جای یقیمون رو به این زیبایی مشاهده میکنیم. تقریبا ابزارهای این جلسه قبلا هم استفاده شده بود، ولی حالا اینجا با یک سری میشه گفت روش ها و
نوآوری های دیگری آشنا شدیم از اون ابزارها. خب من این رو ذخیره میکنم توی سالیدورک جلسه 11. جلسه امروزمون هم به پایان رسید. شما رو به خدا میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.